السلام علیکم. چای بخورید. اینا پیش از اینکه شروع کنیم سلام علیکی است. کامرا روشن است. بریم بخیر. آماده هستی؟ بخی آماده هستی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز، با گزارش شهری ما خوش آمدین، یا بگویم به گزارش خودتان خوش آمدین. وقتی که میگم به گزارش خودتان خوش آمدین، به این معنا که ما دیگه اگر شما نباشین ما هم هیچ هستیم. وقتی که شما باشین ما هم مایک و کامرا را گرفته میاییم که برای شما گزارش بسازیم. یعنی شما اینقدر برای ما با ارزش هستین که همین کار ما وابسته به شماست. بفهمین، به می ارزشتان بفهمین. از برای خدا دیگه چرا کم بگویم. تلویزیون آریانا حفیظ امیری و گزارش های شهری همیشه در خدمت شما هست. گیرم که می گزارش شما اصلا به شما خوب نباشه، تاثیرگذار نباشه، یک کمک هم که باشه فکرتان دیگه شوه. بر چند دقیقه کوچه و پس کوچه کابل ببینین، مناطق مختلف شهر کابل برتان به تصویر میکشیم ببینین، از حال و هوای مردم با خبر شوین، از امون دلکایشان پر بکنم، از درد رنج مردم با خبر شوین، تا ای که مسئولین با خبر شود، تا ای که ما و شما دست به دست هم بتیم تا بالاخره یک چیز بسازیم. همین دیگ کردن تنها به روغن نمیشه، تنها به نمک نمیشه، تنها به مساله نمیشه، تنها به یک چیزی که میاری در دیگ مندازی نمیشه. بالاخره گاز کار در روغن دیگ اینا همش تایی که بالاخره یک نتیجه خوب میگیریم. حال فهمیدین یک ما و شما تا کل ما دست به دست هم نتیم یک چیز جور نمیشه. این ما کامرام که نباشه ما کجا میتونیم گزارش آماده بسازیم؟ باز اگر از خودم بگویم من نباشم یک کس دیگه براتون گزارش میسازه، ما قدر مهم نیست. به هر صورت ما آمدیم به ناحیه هفتم شهر کابل. اشتباه نگفتم. ما یک گزارش ساخته بودم قبلا هم همین منطقه که آمده بودیم به نام دی قلندر بود، نه اگر اشتباه نکنم، چند وقت پیش شما او گزارش دیدین. ولی حال آمدیم یک بخش دیگه همی دیدانا را برای شما به تصویر بکشیم که نامش جالب. شما قلعه نجارا را نامش شنیدین که سمت خیرخانه است، اما در این بخش کابل برای اولین بار تا هنوز از این قسمت کسی گزارش هم فکر نمی کنم تهیه کرده باشه که در چاردی همچنان یک جایی است که به نام قلعه نجارا نامش است یا یاد میکنن. این میشه که ما استاد هستم، یعنی از این قسمت شروع شده قلعه نجارای دیدانا بگیم. از این قسمت شروع شده تا ای که کجا است ما و شما امروز زنم تو چکر زدن میریم با عزت باشی. یگان چیزی پرسان بکنیم از مردم ما، یگان گپکای پرسان بکنیم، حداقل یک چیزی به ما بگوین، حداقل دلشان خالی میشه. ما این بچه رو گفتیم تصویرهای خوبم بر شما بگیره و کسایی که پشتی منطقه دق شدین که تا هنوز کسی از گزارش نساخته شما هم تبتان یک کمک دیگه شد. ما در پیش مسجد قلعه نجارای دیدان هستیم. از همین قسمت از پیش از این مسجد بسم الله گفته شروع میکنیم میریم اونمو طرف. اما ای که چه داریم کوتاه یک جایی میبینیم، پس از بسم الله گفته میریم بخیر. یگان کسایی که مثلا میره طرف تبلیغ و اینی موضوعات ما دیدیم امیال هم از بعض دوستا
امی بیادر خواهر فامیل کاملا فراموش میکنه. تبلیغ حرام میشه، گفتنش و رفتنش برآمدنش. چرا همینجا را قلعه نجارا میگن؟ از چرخش هستی. از چرخش هستی. از اون قلعه نجارا که قلعه قدامت زیادتر است. 68 سال عمرم شد، 12 سال مکتب خوندم، امروز به سرنوشت هستم. اکثر که بخوام این منطقه فضل خدا نیست، امکان داره پسویش 20 لک باشه. باش تو که در این از این فرصت استفاده کنم من یک دو. چطور بچه هستی؟ ریزی خوب هستی؟ بچه ریزیت است؟ بچه ریزی مثل ولی پس کرکیست؟ آخری سال. آب در کوزه و من تشتن لبان میگردم، یار در خانه و من گرد جهان میگردم. بشکنم دسته که قصد لمس گیسویت کند. حاضره. خوش باشی. قربان محمد. این مسجد مرا بسیار خوشم آمد. بسیار مقبول است. در اول اونجا هم نوشته است که مسجد جامع قلعه نجارای دیدانا. اون آدم یک استاد است که از گپ میزنیم. اگر اشتباه نکنم مولوی صاحب این مسجد است. همون طرز بیا بسم الله گفته دل شیر دلمو بسته میکنیم میریم. همون گپ است. مسجد خو قلف است. اگر مولوی صاحب می بود خو شاید مسجد باز می بود. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ ما مزاحم نشده باشیم. ما حد زدیم گفتیم شاید مولوی صاحب این مسجد باشه. بله. همین حد شما درست است؟ درست است. همین یک معرفی خو بکنین خلاص. ما سید عیسی زمین هم دارم، امام مسجد قلعه نجارای دیدانا. بسیار تشکر عظیمی صاحب. چقدر وقت است که امامت این مسجد بوده؟ در این ساعت تقریبا 16 سال میشه، خودمی مسجد 4 سال میشه. در این مسجد 4 سال میشه. در این منطقه قبلا در دیگه مسجد. منطقه مشترک بالاتر و هم دیداناست، هم دیداناست. مسجد عبدالله بن مسعود نام داشتی، مسجد قلعه خیر نجار. باشین. امی امامت کردن کار آسان است یا سخت است؟ طبعا رسالت ها چاشا مشکل است، اما گذران باشه باز آسان است. یک چیزی که ما متوجه شدیم که خو نسبت به دیگه کسایی که مثلا فامیل دار است، اولاد دار است، خانه اون صبح تا شام در کار است یا دیگر باز میره طرف خانه. مگه از شما 5 وقت نماز در این مسجد می باشین، باز این خانه رفتن در خانه باز چیزی نمیگن که مثلا کم میایی یا دیر میایی؟ یه خانه پولی مسجد می باشه. خب پولی مسجد است. دیوال متصل داره. باز یکم تا خانهش دور است چطور میشه؟ او دیگه خواهگان در رسالت تگان مامور هم است، در خانش در کابل است، در قندار وظیفه‌اش رو میکنه. او خب مشکلات سر کل که یکات است. یعنی مشکل است. هر سرش مشکل است. ولی باز در پالی از این مشکلات چقدر ثواب داره. چهره مولای صاحب همیشه نورانی است چون 5 وقت در جماعت است، ثواب میگیره. در پالی از این قدر ازت میشه. یک جایگاه بسیار خوب داره. مگر این حاله که امی امام چه رقم باشه این مهم است. این حال از شما میشنم. امام خود پیامبر سلام میفرماید که علمای امتی کندوی بن اسرائیل، علمای امت ما صفت اندوی بن اسرائیل داره. امام که از حلیم است، بردبار است، دعوتگر است، دامادکش است و همیشه در قسمت ارشاد و دعوت هیچ کمی کاستی نمیکنه. در پولیزی که دعوت میکنه مثل صحابی پیامبر خدا در جهان که میره میگفت یا الناس کونوا مثلنا، مثل ما ولی باشید. بیشتر اوقات تبلیغ زیاد نتیجه نمیده چون ممثل باشه، یعنی اعمالشان رفتارشان مطابق شریعت باشه. این راستا بسیار کم مردم ما داریم. پیامبر اسلام در پولیزی که دعوت میکرد باز دعا میکرد که فلانی را اصلاح بساز. حال بیشتر تبلیغ ما میکنیم، متاسفانه دعا نمیکنیم در حقشان و بیشتر تبلیغ زیاد داریم اما تمثیل نمیکنیم. بیشتر شرایط تبلیغی است که در علمای بن اسرائیل وقتی که تبلیغ میکرد و مردم اصلاح که میشد باز میگه من کفایت میکنه. در دین ما شرطش است که مبلغین اول باید خودش عمل کنه. وقت خودش عمل کنه مشکل زاست. لما تقولون قرآن میگه ما لا تفعلون.
چرا میگین که عمل نمیکنین؟ کبر مقتا عند الله، چقدر نزد خداوند بزرگ است، خشم خداوند است، ان تقولوا ما لا تفعلون، مثل که بگویی و خودتان عمل نکنید. پس بیشتر در باب علمایی که جانشینان پیامبر است دعوتگرا باشد، دیگه گفتن حق و در هیچ جای دریغ نکنه. اما یوسف رحمت الله علیه می فرماید اذا جهل الجاهل و سکت العالم، وقتی که یک کس جاهل بانه و عالم سکوت کنه، متى یظهر الحق، حق دیگه آشکارا نمیشه. حق که گفتنش یا در سخن میگه، سخنران دعوتگر سخنای شاخ و پنجه داره، مثلا هر کس در نظر میگیره، کافر هم خوشحال شوه، منافق هم خوشحال شوه. این قسمت ما مردم زیاد داریم. در قرآن کریم میگه که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، کسایی که ایمان آوردین و قولوا قولا سدیدا، سخن یک جهت ابراز کنید، سخنایتون شاخ و پنجه نداشته باشه که کفار هم راضی بسازی، منافق هم راضی بسازی. بعد از اینکه شما سخنای یک جهت ابراز کردین، الله میفرماید یصلح لکم اعمالکم، اصلاح عمل بعد از سخنای یک جهت میاد. این ما متاسفانه کم داریم. بعد از این سخن یک جهت الله میفرماید یغفر لکم ذنوبکم، گناهایتان ما میبخشم. پس در این قسمت اخلاق عالی برای یک عالم ضروری است که پیامبر صلی الله علیه خلق عظیم، تو به یک اخلاق عالی مسلط هستی، یک الگوی خوب برای دیگران، الگو برای دیگران نمونه باشه. بیشتر خوب جمله را شما گفتید که الگو نمونه باشه. یک بزرگوار صاحب میگفت را دورم که بانی خوب گپ میزنه. عمل مهم است، نمونه رفتار باید. بشک. یک چیز دیگر هم من میگم مولوی صاحب، نماز جماعت 27 مرتبه از نماز تناگذار یا تنها میخوانیم معتبرتر است. بله. همین رقم است، ما معلوماتم کم است. مرا ببخش اشتباه نگفتم. نه صحیح گفتین. همین کمک میفهم. یگان کسایی که مثلا میره طرف تبلیغ و اینی موضوعات، ما دیدیم امیال هم از بعض دوستا امی بیادر خواهر فامیل کاملا فراموش میکنه، گوشنشین میشه. من نمیفهم این کدام حکم شرعی داره یا که انسان طبیعتا گوشنشین میشه، گوشگیر میشه. من میخوایم این امیره خدا کنه ما صحیح درست می سوال پرسید. کم وقت بیشتر ما را بتین، به خاطر ازی که ما یک اصطلاح در شریعت داریم به نام اولویت بندی. احکام خدا کلش حکم است، دعوت هم حکم است، حکم پروردگار است که باید دعوتگر باشیم. حقوق خانم هم جمله فریضات، دعوتگر باید حقش ادا کنیم، فامیل ادا بکنیم. بعضی اوقات تو میشه که تبلیغ حرام میشه، گفتنش و رفتنش برآمدنش، به خاطر ازی که در مرحله استحباب قرار داره و حقوق زن و بچه و ای ادا کردن فرض است. یا در خانه هیچ مصرف ندمونده، باز یک قیده کفری هم به نام اسلام تقدیم میکنه که برو خدا مهربان است. خدا مهربان است، خود تو مسئولیت داری که زن بشر چی کنی؟ ادا بکنی. این تطبیق احکام خداوند در اولویت بندی. مثلا وقت نماز جمعه میشه، فکر کن تو قرار در شبکه ششتی قرآن شریف تلاوت میکنی، نماز پیشین تا میخوانی. آیا نماز پیشین خواندن عبادت هست؟ نیست. هست نه؟ تلاوت قرآن هم هست، اما موقعش نیست. هیچ موقعی است که فرض آمده وقت نماز جمعه آمده. کارم یک عبادت است. الله صحابی پیامبر خدا قرآن صفت میکرد رجال فیه لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. مردانی بودن که را تجارت و معامله باز نمی داشتن. وقتی چکش خودی تو بالا کرده بود که سری آهن ده امی الله اکبر که میشد با چکش گزلک میشد، دوباره سری آهن نمیخورد. اما تو حرکت میکرد طرف نماز جمعه میرفتن. یک صحابی پیامبر خدا جلبی رضی الله عنه نام داشت، دور پیامبر هم نامزاد کرده بر کسی. او پول نداشت که عروسی کنه. یک روز پیامبر هم سوال کرد، گفت که تو چطور عروسی نکردی؟ ما پول ندارم. برای پیامبر هم بلال اگه پیسه بود، پول داشت طرف شهر مدینه رفت که سودا بخره. دین میجه یک ندا کننده صدا کرد که جهاد پیش خود فکر کرد که نکاح سنت است، اما جهاد خود فرض است. این همو پیسه خود اسب خرید، شمشیر خرید، در جهاد رفت. در جهاد آدم شهید شد. سر جسدش که پیامبر سلام رفت، یک دفعه خنده کرد، یک دفعه گریه کرد، یک دفعه شمای خود پد کرد. صحابه پرسان کرد چرا خنده کردی؟ خنده خاطر ازی بود که
این به پروردگار ملحق شد، رضای خدا را کمایی کرد و گریه خاطر ازی کردم که امشب شب زفافش بود، درستش بود، این را ترک کرد آمد در جهان. گفت چشم خاطرش پد کردی؟ و خاطر ازی پد کردم که هورای بیشتر در آغاش راه نکشه. اینال یه آدم مشکلش در کجا بود؟ یعنی احکام خدا را اولویت بندی کرد. حالا نمیتونی سر سوال کردن که تبلیغ غالب علما در کل مساجد تبلیغ روان است. یک جوان ما مادر خود اعلام میکنه، زن خود اعلام میکنه، خواهر برادر کل گیر اعلام میکنه. اگر حیانا در خانه سرپرست داره یا این طور است که جهاد فرض است، احکام خدا فریضه پروردگار است، کفار آمده اشغال کرده، تو خواهر بچه گفته ششتی، اینال مجاهدین هم زور به کمک از اونجا فریضه اولویت بندی است که ما در جهاد شرکت بکنیم. اما در قسمت تبلیغ دعوت نفرای دیگه ما داریم که موضوع را برسانه. ما حق زن و فرزند مانده، کجا میری؟ بسیار تشکر. ما معذرت میخوایم بیجای بودیم اما ناگزیر هستم. خود شما خود کسایی هستین که از ما کرده در قسمت مسائل دینی معلوماتتان هم بیشتر از تجربه هم دارین. همین جایش بود، امیره گفتم یک کسی یک دوست خدا بود در این مسائل ها بسیار غرق بود دیگه، یک تعداد فراموش کرده. باز ما گفتم میره پرسان بکنم خوب حتما ما اولویت بندی کرده، ولی اولویت بندی دیگه یگان وقت دیگه تو نکنه باز همیشه فراموش کنه. همیشه صحیح است نه گفت گرفتم. درست. این مازم شاگردای لایق هستم مقصد. بخیر باشه. بسیار تشکر. خوش شدم از دیدنتان. مولوی صاحب وقتتان نمیگیرم. خوش باشین، همیشه سرفراز باشین. این مسجد خوشم آمد که شما معرفی شدیم. در مسائل اسلامی باید کمک وقت زیادتر بدیم، به خاطر از اینکه باز توضیح که نتن مثل مرا یک شاگرد با صحیح نمیفهمه. یعنی من صحیح فهمیدم مقصد. هدف گرفتم. نه تشکر. خوش باشین، آرام باشین. میرین داخل مسجد. اینا میرن داخل مسجد تا یک چند تصویر از اینجا بگی از داخل مسجد که این مسجد بسیار مقبول است. چقدر مصرف کرده باشند این مسجد مولوی صاحب تخمینی؟ این رئیس مسجد. نه خلاص دیگه خیر. تصویرها رو ببینین باز امرایشان صحبت میکنیم. رئیس مسجد بگی که بسیار آدمی بشه کلی رام کتان میگردونین. یک رقم خوب ملا نگاه میکنه. خیر باشه. خدا کنه کمی سوالای ما از مولوی صاحب صحیح بوده باشه. بچه صحیح بود یا نه؟ اشتباه سوال نکردیم. همین دمی قسمت مسائل دینی که میرسیم دیگه باز آدم باید سنجیده گپ بزنه، به خاطر از اینکه با یک نقطه طرف و طرف باز صدها گپ هم جور میشه، صدها مشکل هم و باید هم غلط نگوییم، باید صحیح بگوییم. اونجا چشمم با اونم درخت خورد. مچم که درخت چی هست آقا چه میفهمی تو؟ زردالو نیست. اجازه است که کم را بیم؟ بیاد که آدمش هم خوشخوی هست. حالا ما ایران ماندیم که آلوچه است. چی هست؟ السلام علیکم. صحت خوب است؟ بخیر هستید؟ السلام علیکم کوکای گل. بخیر هستید؟ صحت خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر هستید؟ خیرتی است ان شاء الله. بیشتر همونجا امرای مولوی صاحب گپ میزنم، فکر کنم خودت همونجا استاد بودی. بله. خودت گفت والا خوب مولا نگاه میکنه. یعنی که غم مولوی تو نمیخواد. لطفش است که مولوی صاحب اینا علما هستن، سر ما بسیار قدر قیمتشون زیاد است. چراغای دین ما هستن اینا. باید احترام از اینا رو داشته باشیم. خدا کمتر نکنه. خانه همی است. خانه بله است. یک معرفی خوب بکنین خدا نامتون بگید. من نام فرید احمد است. عمری تخلص میکنم. فعلا باز نشست متقاعد هستم. متقاعد هم اگه هستی یک برکت هستی دمی خانه. هم خدا امیری سفیدا و بزرگا و پدر و مادر یار هیچ کب نکنه. چند سال است که در قلعه نجارای دیدانا زندگی میکنی؟ ما اصلا از تو بود ما از همینجا از پدرای ما از تو بود شمیده شده. اصیل بومی ما دیدانایی هستیم. اصیل دید. این قلعه نجارای دیدانا از همین سابق همیشه به همین شکل بود؟ چی بود سابق؟ زیاد تغییرات زیاد بود. مثلا سابق چه رقم بود؟ سابقا خانه‌های سابقه بوده، کونه پخسه بوده اکثرا، خانه‌های خامکاری. حال نسبتا خانه پختکاری شده. مردم ما اگر دارایی زیادتر ازشون بوده. خانه‌های مدرن‌تر درست کردن. روز به روز پیسه‌دار شدن، جور کردن. بله. خود گلی نمیمونه. بله. خود صحیح است دیگه که میگفتن خانه دیواراش گلی هم آدمایش پخته. نه والا. قدیما حافظان میگفتن که خانه
گلی بود، مردماش پخته بود. حالا خانه پخته شده، مردماش کلگه خام شده. در اینقدر خاما کدام پختام هست. والا یه باز اینو بگو خودم. خواهش میکنم با خاک پایتان قربان است. سر. این خانه هم دیگه جایداد پدری است. بله اجازه. از مسابقات می قلعه نجار. مسابقه مانده این به حساب 7 نسبت زمین باز بین سه برادرام تقسیم شد. بخیر باشید. اینمی بانه شد که ما همراه خودت بله، گپ بزنیم. بله. عالی چی از این درخت چی است؟ بچه خب میگه که از ما چی از گفتی؟ از چارمغز. اوناب است اصلا. اوناب است. خوی بچه همیشه از دور چشمای صحیح نمیبینه. اگه این صحیح ببینه تصویر مرا صحیح بگیره. یک دفعه بغل آرنج ما از تصویر میبره، یک دفعه از کمر و بالا میگیره، یک دفعه سر تا پای میگیره. قربان سرت اینم والا خودت هم میخوری یگان یگان تو میخوری. اونا به چی فایده داره؟ این اکثرا کتاب چیزا گفتیم به حساب یونانی را. این خون صاف میسازن. خون صاف میکنه. بله. اونا دیگه تکلیفای قلبی را نسبتا چیز داره برش. دواست. بر تکلیفای شکر میبرن. چربی خون دفع میکنه. یک پدرام میکنه دیگه. بسیار خوب چیز است. این برگ زیره که اگر آدم جوش بده مثل چای ولا بخوره، اما قدر کیسه صفرا و گردا یارو پاک میسازه که مثل هزارها تفاوت دوای تیپی که بکنی موثرتر است. میگه دایی بوره انداختی. اما تو خود شیرین دیگه هم شیرین میشه. خدای خود گفت صدقه چاو بسیار شیرین هستی. گفت هنوز ندیدی وازدگام شیرین میشم ندارد. چای داده میتونیم به خدای نه. بر قربانتم با عزت باشه. تو سلام ها را باید والیکم بگیریم. لگنه نگه نه پخ شده. کی تو را نمیشون؟ کل افضل شد. خدا کم نکنه. اینی درخت اونا باز جالبی است که در تو جای سوز میکنه، جای گلش خوب شه. این اصلا از تو بود ما نبود از جان که پدرم خدا رحمت کنه از من گمان اغلب از سمتای فرایی را آورده. همین درختش. درختشه یک نیاله که بسیار خورد بود. بازی در یک منطقه که رشانده داخل اولی میریم بازوز از ریشه میفره فقط هزارها تخمش را اختاندیم. ما به حساب یک کسی خدا غریق رحمت وانزای زراعت خوانده بود بسیار لایق آدم. او به حساب بیاد شاخهایشه بیار برش به حساب نیالی میشونیم قلم نگرفت. بازیش گرفت. فقط از چیز میبره نه از ریشه میبره. این درخت کلان است خورده است. خوب از این داخل باز میریم دیگه بیا. داخل بریم دیگه باز مزاحمت نکنید. نیست مزاحمت. بیا خیلی حالا سرال گزارش های ما این داخل خانه مردم حالا یک رقم نگوین که بگی. خب والا اینه دیگه من که یکم وقت میگم او بچه خدا یک اولی بته که سبزی کاری کنی این تو سبزه باشه اونو تو یک چوکیه که سابقه باشه ها که خودم قدیمی هستیم. نه قدیمی خوب یک چیز این جنال چیزا زیر بگی. این طرف هم است نه. خوب از ما اینجا باشیم خوبتر نیست. اینجا هم درختش است والا اینجا. اینی مادرش است به حساب. خب این مادرش اصلی درخت همی است. صحیح. یک وقت راکت آمده بود وقت اون یک شاخک شد. میگه باز اینی ریشهش است. اون اولی برادرم. اون طرف از اون برام. والا یک چند بسوه است اولی یک تا. تقریبا 2.5 بسوه میه. ایرا اگه میالا بخرن چقدر خود خریدن؟ والا نقشه و بخرن منطقه فضل خدا نیست. امکان داره بسویش 20 لک باشه. باش تو که در این از این فرصت استفاده کنم ما یک دو آلو قصه انگور نشه یک جای انگور گرفتیم از پشت دیوال خب واقعا در لب زرک پشت دیوال انگور افتیده بود در اونجا اسما را دراز کردیم بچه کمره را حالا سر از اون میگولم گپ جور کردن که بیادر انگور تو زیر افسر خوش باشی بسیار خوش شد بس یک شورش بده بلکه یک ذره پختش بریزه های یک شور بتی میتاگه فقط توت بارم نه برو اما یک تکانش بده که چند دانه بفته خلاص ما مبرایم خوش شدم والا اولیگا که خوشم اومد او بچه من یک اولیگا میگم نه به چای نمیمونم بیا گلاس چای باز دیگه بیا با خدا دیگه والا اگه خدا هم تو در کجا دزگیری بکنی با خدا که دیگه یک بغل کشی کنیم باز دیگه یک گلاس چای کلگی منتظر از بعد گزارش با خدا جنگ ما تو اون طرف جنگ ما تو میخیز با خدا یک یک بغل کشی کنیم خوش باشی قربان
قدم‌های زر چشم بسیار خوش بزرگی آمدید. کردی. خوش قربان باشی. شما. سلامت خوش باشی. بیا بچه که برای مگذرد جیبای تا پر کن آب که بریم. بیا که اینمی لالا کدام گفتنی داره جور هستی؟ خوب هستید؟ صحتت خوب است؟ شکر بخیر. نام چیست؟ اسمم محمد عمران از ولایت لوگر سوالی چرخ. پیشک والا. اما چرا رقم میگن از لوگرش هستی؟ چرا رقم میگی تو خودت بگو؟ از ولایت لوگر سوالی چرخ. نه اگه تا که میگه از لوگرش هستی. از چرخش هستی. از چرخش هستی. چقدر دوست داشتنی زیاد در کل ولایت‌های ما لهجه‌های شیرین. خب یک شعر دارم. یک شعر داری؟ یک شعر 10 شعرم داری بخوان. دیوانه و دلبسته اقبال خودت باش، سرگرم خودت عاشق احوال خودت باش. یک لحظه نخور حسرت آن را نداری، راضی به همین چند قلم مال خودت باش. بگذار حسودان اما عیب تو بگوید، مکن دلخوشی به اقبال خودت باش. دنبال کسی باش که دنبال تو باشد، این گناه اگر نیست به دنبال خودت باش. یک شرط دیگه هم است. اگر دنیا به کس پاینده می بود، محمد تا به این دم زنده می بود. اگر دنیا به کس میکرد وفایی نمیکرد، از آن آزاد شده. تشکر است. کمت نکنه. این گپ که سر می وفا و بی وفایی و چیزا می ما دیگه میگم زود از اون پیش از اون نفر بگیریم که باز یک دفعه اگه من شروع کردم باز دیگه میمونی همیشه. برو بخیر باشی. برو قربانت شم. وکیل صاحب باش که دوستم نباش تو همیشه باش کی طرف بریم. کمی لوکیشن هم باز. السلام علیکم. امیر سعید. بخیر خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ بیاین این قسمت که مزاحمت برای کس نکنیم. اگه پیشتر بهتر نبود. خیر همیشه درست است. خوب هستین وکیل صاحب؟ الحمدلله شما خواستین. وکیل صاحب تازه رسیدن گفتیم که ما در هر منطقه میریم وکیل صاحب را گپایشان نداشته باشیم نمیشه. وکیل صاحب ما تازه به خودتان معرفی شدم نامتون هم نمیفهمم. شما بزرگوار هستین بسیار خوش آمدین. اسمم محمد امان لالی تخلص میکنم، وکیل گذر 33 نای 7 که همین منطقه قلعه نجارای منطقه مربوط سایما است. بسیار تشکر بخیر باشید. در این منطقه قلعه نجارا چقدر فامیل زندگی خواهد کرد به نظرتان؟ تقریبا 500 فامیل و بالا زندگی میکنه. 500 فامیل بالا. یک مشکلی که اینجا چند روز پیش آمده بود مشکل آب بود فکر میکنم. نه الحمدلله یا نه در این منطقه نبود یا ما اشتباه کردیم. آب چطور است در این منطقه؟ ما صاحب آب آشامیدنی ما از طریق شرکت‌های خصوصی دو تا شرکت یا فعالیت داره که الحمدلله تقریبا 3000 خانه را تحت پوشش قرار داره که 12 ساعت صاحب او متواتر به مردم از نگاه آب که کدام مشکل نداره مردم. اما چاهایی که صاحب قبلا 10 متر 6 متر جواب میداد حال رفته به 50 متر آب نیست. اما همین شرکت‌ها یک خدمات ارائه کردن صاحب که مردم فعلا نگاه آب فضل خدا راضی است. چرا همینجا را قلعه نجارا میگن؟ قلعه نجارا صاحب آیسا بهتر معلوم است که زمانی که قصر اینا اعمار میکردن همین نجارای همین منطقه امور صاحب چی کردن صاحب جور کردن و شبکه کاری نجاری و کل کارش صاحب همین مردمای همین منطقه آجی صاحب پیر محمد بود نجار باشی صاحب بود دیگه اینا مردما صاحب خدا مغفرت کنه دیگه اونا صاحب که دیگه بازی قلعه را مسما کردن به قلعه نجارا چون نجار تعداد زیاد بودن نجارای ماهر بود و نجار باشی ها بود به این خاطر که مسما شد به قلعه نجارا. خانه‌هایشان در این منطقه؟ بله خانه به خاطر قلعه نجارا. بله. در کابل ما اولین بار است که در قلعه نجارا چاردی آمده. ما یک قلعه نجارا داریم طرف خیرخانه است نه؟ از اون قلعه نجارا که قلعه نجار قدامت زیادتر است. مثلا چقدر نشین است و درش پسخان روش کرده خیرخانه یک وقت دلدار مردم اینجا نمیاد پشان نمیرفت اما این قلعه نجارا قدامت خیلی طولانی و سابقه صاحب داره. مثلا اگر تخمینی بگوین یعنی سن ما خود 61 است. خب قصه که کردن دیگه. شاید در 200 سال 100 سال بیشتر باشه صاحب. بیشتر از 200 سال. بله. کیلم سایسایش تا اون قسمت جدا میکنه دی قلندر میشه که دی قلندر خیلی سابقه طولانی داره و بعد از این صاحب قلعه نجارا تا نزدیک قلعه ملک دو طرفه است. بخیر باشید. وکیل صاحبا را زیاد کاتشان میگه گپ نزنین به خاطر که امیال اونجا یک نفر آمده یک مشکل داره. خب ما گفتم خیمگی خدا اینها دیوانه شده. همین مردم جادی بسیار شوخته هستند. خواهش میکنم ما که دوستا داشتیم گفتن که بادام بخورید اعصابت راحت میشه. حالا ما 4 تا آناب خوردیم ان شاء الله هر سوال در خدمت هستیم. آناب خوردید؟ صاحب آناب خوردیم. حالا چی گناه بود ما خوردیم. از پختن نشده بود ما خوب پخته شده است. خیر ببینید. خوش شدم وکیل صاحب. خانه بریم صاحب. خوشحال باشین. شما زنده باشید. کدام تشویش گپی که قابل تشویش باشه نداره. الحمدلله دی منطقه ندارم. نه. شکر امام چاق شدم امیال. وزن 2 کیلو زیاد شده زیاد. بابا خدا یک چیز دیگه که من
میخوایم بگویم این است که راستی که اینی بچه هم از چاردی هست، این مردم چاردی زمین بسیار شوخ‌طبع، اجتماعی، تو مزاخی کوشش میکنن تابشان خوش نگاه کنن به خاطر از اینکه زود سرسفید و موی سفید نشن. همینطور است. میگه اونم مرخص است. بیاین که بریم. سلطان چطور هستی؟ خوب هستی؟ سلطان چی خوب هستی؟ ماما؟ آفرین نام خدا را آوردی عکس گرفتن؟ عکس میگیریم. بگی باش که این از سلطان هم ببینن که باز در خانه در تلویزیون چه رقم معلوم میشه. باش که حالا لاک شد. نما تو بشکت است. خداحافظ. خداحافظ بخیر. بسیار تشکر. با امان خدا. امان. تو چطور هستی؟ جانه که جور است؟ کجا میری؟ آنه خانه؟ خب زبانک تام بند میشه؟ چرا؟ وانه خب ای از اول هم تو بود؟ از با مفتی؟ باز حالا زبانک چی شد؟ خب چی خدمت تکنیم؟ بگو صدا که سرم خوش باشی قربان محبت با عزت باشی. باش که میگه چای بخور کوکی ها در خود چای سلام میکنی باز جان جور است سلام خوب است شک بخدادت یک منطقه تاریخی همینجا باش کجا تاریکی میشه تصویر واسه اینمه نام خدا قربانت دمی منطقه تاریخی یعنی یک سوپرمارکت خوبه الحمدلله چی نداری در سوپرمارکت؟ والا راست زیاد چیزا نداریم. توقع مردم زیاد است. سوزن داره؟ اجانا. سنجاق داره؟ والا نه سنجاقش نداره. ها؟ این بچه کار داره یک دانه سنگ پای نداره؟ چی کار داره؟ سنگ پای. سنگ پای به دفتن کار داره. اگه نیست میاریم برش باز. بخیر باشی قربان. نه چیزی که مهم است داری دیگه، آرد برنج روغن لوبیا دال اون چیزا که ضرورت است همش داری. بخیر باشی. همین چای که سلا کردی نمی به ما رسید. در چاردی گپا حل است دیگه. این گپا حل است. انرژی یک چیز بخو باز برو. من پرهیز هستم. چی میگه؟ نه دیگه گپا حل است. ها؟ بسیار تشکر. بخیر. نه التی التی صحیح. تلویزیون. نه التی نمبر ما کار داری؟ چی کار داری؟ التی زنگ میزنی؟ قلم داری که بتومت؟ تو باش که حالا میگن کلامی پیسه پیشه نمیکنه فروش هاست. جانتان جورش خوب تو اگه نشید. نه قسم. تو رو به خدا بیشی دیگه. بیشی که ما مانده شدیم. خب اون خیسر توشک. نه دیگه توشک کجا عادت تو سر توشک ما را میشونن در خانه کالیجا بشینیم. هر روز میگه برو پشت کار وظیفه پشت نان پیدا کن. برو نان پیدا کن. کجا میمانن کالا اگه نه یک دمی وقت روز که ما میالا میجستیم یک بالشک باشه یک توشک باشه خدا خراب. یک گلاس چای تلخ باشه در پولیش. هیچ هم شیرینیگه کام اگر نداشت خیرم تلخش هم بتن خو نمیتن. نمیتونه. قربانت شم کاکایم خانه میجه. یعنی می خانه است این دکان است اینی. جایداد سابقه است. از پدر کلاناسا. از شکل لگیده می جایداد پدری زی منطقه. خود نیست عالم کجا در 40 سال کجا در افغانستان کار است. هر کس که اومد فقط غریب درو کرد. ما شما را خالی کردن و رفتن. کل 40 سال در جنگ زدن. حالا که در سرک سازی سرک به درد من نمیخوره. کار به درد مردم میخوره. یک فابریکی ذوباهن بساز یک 4 نفر گلکار در کار پرتو سر خانه نباشه مردم برو امیال طبیله از خانه مکه خوب است. من در طبیله زندگی دارم. 68 سال عمرم شد 12 سال مکتب خوندم امروز به سرنوشت هستم. فابریکه ذوباهن داریم. چند تا فابریکه کلان است که باید فعال شود. چرا از ایران آیین خواسته شد؟ ترس اگه یک چیز داریم باز در پلیس چند تا گپ خراب هم است. خوده. گپ تو رو قبول میکنم.
اینه تو نیست که فکس صحیح باشه. با این حال امی آرزو و ارمان هستیم که امی فکس شوه. بله. گفته خودت مردم حال سابق فابریکه نساجی گلبار تکه می ساخت بله. نه؟ چی کتان می ساخت؟ بله فابریکه قند بغلان بود. بله سمنت جبل سراج بود. سمت پل خمری بود. سمت پل خمری بود. او خست دواسازی. 65 قلم دوا ساخته میشد. خیر ببینی فابریکه خانه سازی در قصبه این پروژه است. 7 پروژه است. 7 پروژه را دولت اگه آباد کرد مملکت از خودش است میتونه حکومت کنه، اگر نکنه یک پروژه را نابود میشه. چطور هستی؟ بچه ریزی خوب هستی؟ شکر خوب بچه ریزی هستی؟ بچه ریزی مثل ولی پس کرکیست؟ آخری سال. آخری چند تا اولاد داری؟ 8 تا اولاد دارم. آی نام خدا نام خدا بانشان. سلامت باشی. خدا بانشان. ولی ریش سفیده ما داشت از پیشتر گفتم که زندگی در بدبختی در شد. داشت 41 سالگی ما عروسی کردیم. در 41 سالگی؟ بله. بسیار ناوقت عروسی کردیم. خب نه پدر نابینا بود. از پدر ماندم، از مادر 1.5 سالگی ماندیم. فقط 12 سال مکتب خواندیم، با امید اسلام ششدم اسلام که آمد جنگا درگیر بیکار ماندیم تا امروز. یعنی که خودت ساختی زندگی در. بله. 41 سالگی عروسی کردی کسی برات نکرد خودت ساختی. خودم تقریبا خودم ساختیم. 202 لک در تویم در سال 1376 مصرف شد. در پیسه سوزک. 2 لک چند؟ 202 لک. چی وقتا شوله میدادن در تو یا کشمش پلاو بود. خب خیر. حالا از یام که در خورد کدام تایدگام هست؟ نه نواسه هست از اینکه خورده یعنی بخیر باشی. خدا بده دگام. او داد خداست. خدا بده دگام. حالا خودت هم تو خوش داری که دگام اولاد داشته باشی یا نه یا میگی نه بس است؟ در این شرایط بس است. ما خود 3 دانه گفتیم بس است. این میگم که به مو رسیدگی کنم. رسیدگی خود در این شرایط مشکل است رسیدن. خب رضا خداوند است، باید از پدر کوشش کنه برشان برسه. معلوم میشه که 4 مغزا هم خوردی. نه ولی بر مردم پست کنیم. نه آنم دست نه ولی با خدا از مردم. خدا نخوای نه قم تنها میخوری نه. چطور هستی؟ شکر خوب است. نه که جور است. بله جان به جای سوی بیا شکل شد. خیر ببینین. رفتیم با ما خداحافظ. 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 ببخشید که اول گفتم پیسه پیش شما زک شوخی کردم. مذاق میفهم. با ما خدا. برو خدا. والله که تو چاق شدی. خب پیش از اینکه بگوییم در کجا هستیم بیا تو بیا که اینمی بیادر کدام گفتنی داره بتید اول دست. سلام علیکم. ببخشید که طرف خاطر تصویر ما خب بیا صدا که ما گنیم پیش خدا ستان خب یک شکایت دارم ما بیادر کسی که میگه شکایت داره ما وار خطا میشم. شکایت ما صفی جان برنامه‌تان یعنی برنامه خوب دلچسب است. ما شخصا نه تنها کمی شاید 90% مردم افغانستان خصوصا کسی که عمرش در کابل تیر شده باشه از برنامه‌تان خوشی میکنه. همین برنامه را که امو رئیس صاحب محترمتان بگم یا صاحبای محترم ول خلق صاحب رئیس صاحب است. همین برنامه را که در وضع همین جایش وقت زیاد کنه مردم بسیار خوش میشه. دی ما خوشم هستیم. اگر ما بگیم باز میگن به خاطر خودش گفته. من نمیگم. و برنامه را مردم خوش داره. از خرد تا کلان اینجا ما مدرسه داریم تقریبا 300-400 شاگرد سبق میخونن. اگر بفهمن چند روز پیش که در مکتب دیده بودن کلشون قدر خوش بودن هر کدام خورد کلان پرسان میگه ما کافی در پیش جور شهید دیدیم. این برنامه را که وقت زیاد بسده زیاد خوش پیامت شنیدن دیگه هر چی که تصمیم گرفتن ایده عملی کنن. شنیدن خود زیاد است. چای نان بسیار تشکر بخیر باشید. این میجه کجاست همین قبرستان؟ قبرستان قلعه نجار است. اسم نام قبرستان است قلعه نجار است این طرفم. دیگهش از جمع نجاراست ایش از جمع گلکارا. خدا کمتون نکنه. با ما بسیار تشکر. اینی هم قبرستان قلعه نجارا بیا. اینی هم قبرستان قلعه نجارا. تصویر داشته باش که حتی از زمین هم برای ما یک کمک گفته بودن. امیری صاحب با اجازه یک شعر برات میگه. والله کلی منطقه شد. در این منطقه نوجوانا و جوانای از یا کلشان بیادر شاعر است. ها؟ بگو یک شعر. گل سرخ داریم ارغوان رو چی کنیم؟ حافظ امیر صاحب تو را دوست داریم دیگرها را چی کنیم؟ کلتا نداریم دیگرها را چی کنیم؟ دیدارت منستر است امیری صاحب چیز خدمت نیست. برو قربان. خدا زامتا را تصویر داشته باشه از اینجا اینمیجا میشینیم که ماندام شدیم خداحافظی را اینمیجا میگیریم دیگه که
کاکای ما جور است؟ شکر الحمدلله. سلام علیکم برادر. خوب هستین؟ جانه که جور است؟ شکر الحمدلله خوب هستین. پیشانیگه که دواز؟ ان شاء الله با توکل خدا که پیشانی آواز است. یعنی ان شاء الله که خوش هستیم و خوشوقت شما رو هم داشته باشه که جمله جوانا خوش باشین و همیشه خوشوقتی شما رو از خداوند می‌خوایم. از شما را همچنان. چی هستی صندوق کا؟ والله صندوق کار اینو رو آوردیم برادر خان که اینو خورده کار دانه 60 رو می‌خریم. دانه 65 70 فروش هست یا دخلک هستن. دخلک با دپالوی دخلک کار موچیگری دارم که موچیگری میکنم. چند کاره که نکنی خال پیسه قطق نمیبره. والا توکل به خداوند با امید خدا اینجا شیشتیم در خدمت این مردم بیچاره خود شیشتیم دیگه ببینیم که خداوند چه میکنه. در بارش کلانه. به شک الحمدلله. امید نمیشیم توکل به خدا. امروز چی کردی؟ امروز خوشخوی هستی؟ امروز الحمدلله تعالی فعلا خوش وقت هستیم. از پس ما توکل به خدای کریم و رحیم. پیسه میوه و گوشت برآمده. پیسه گوشت نبرآمده، شاید که پیسه میوه برای یک چارک میوه شاید که پیسه بره. چارک میشه. ان شاء الله به توکل خدا. اگر نیم چارک بگیری امور باز دیس به گوشت هم میمونه. ان شاء الله به توکل خدا. به دعای شما ضرورت داریم. یعنی که به زحمت راحت نیستی. اگر تو هم نبرای اینجا نشینی خب پیسه هم سر به خود. گفته شاعراست میگه که ران نکشیده گنج میسر نمیشود. تا که رنج زحمت نکشی یک چیز میسر نمیشود. برده رنج گنج میسر نمیشود. والا یک چیزی گفتی به خدا. بله. این است نه که ما خو یک ذره یک تنبل هستیم. نه خدا نکنه ان شاء الله. نباید باشیم برای مثل خودت دواره نام خدا میای اینجا میشینی کار. بله. یک تعداد دیگه خواه از باز 11 بجه از خواه میخیز یک تخم نیم بندم فرمایش میده. آفرین. به صورت که ستاره‌ای اونو بچه میگه ستاره‌ای. به صورت که هیچ چیز در مگه آب در کوزه و من تشتن لبان میگردم، یار در خانه و من گرد جهان میگردم. کار در پیش ما کار نمیکنیم. چی میگم؟ تنبل هستیم. ما را خداوند به حساب تنبلی نفریده. دیگه آفریده که باید ما شما زحمت بکشیم، یک رزق حلال برای اشتکای خود، برای فامیل خود، برای هموطن خود باید رزق حلال پیدا. این حالا که اینجا یک ششتی یک ذره ذهن تا مصروف میشه، یک ورزش هم میشه، از خانه هم که تا اینجا میای روز دمی گمام. بله. خوش باش. خداحافظ. مرا که آخر یک شیرم برات بگویم. بگو اینه من بیخی دیگه این نام خدای سیوم شاعر است در این منطقه امروز. میگه سرچی باشد که نثار قدم دوست کنیم، سرچی باشد که نثار قدم دوست کنیم، آن متاع سر نیست که بی سر و بی پا دارد. رند مکشای دیده ما که خداوند مهربان است، رند مکشای دیده ما که خداوند مهربان است، هر جا که روی آب روان است. خداحافظ. قربانش. خیلی بیشتر برو یک ذره که میگه کام زیاد جمع شدن اون که تام تکر کردن. کلتان طرف کامرا سعی کنین، کلتان طرف کامرا او به در بیشی همیشه بیا بیا نمی بیادرم نمیشه بیشی نمی مای کو کامرا بخید خدمتتان است. بگو شعر میگی؟ شعر بگیم دیگه. خدمت هستیم. میگه عطربوی کاکلت دیوانه سازد عالمه، عطربوی کاکلت دیوانه سازد عالمه، بشکنم دستی که قصد لمس گیسویت کند. حاضره. ای حاضره هم در شعر بود چرا خم؟ این شاعرش هست. شاعرش هسته. چی میگه؟ شاعرش هسته. یعنی که دو دست مایده میکنی تو تیش میکنی. بیخی دیگه که در گیسوی نفر دست برسه. بیخی دیگه پرابالش هم میسوزانیم. پرابالش هم احتیاط کو. ولی از خدا بار کدام گل باونتی. نه استغفر الله شوخی میکنم. بخیر باشین. گزارش ما دارم اینجا به پایان میرسه. گزارش ما بود از قلعه نجارای دیدانا. خدا کنه که براتون گزارش بوده باشد، حداقل به بزرگواریتان قبول بکنین و با بزرگواریتان کمی و کاستی ما رو ببخشین. کلتان طرف کامرا یک دست بلند کنین. خدا حافظ.